سلام دوستای عزیز، در هر جایی که هستین امیدوار هستم صحتمند و خوش و آرام باشین. امروز مد نظر گرفتیم که چلو آماده کنم. با 400 گرم گوشت کوفته شده گوساله ما یک عدد پیاز رنده شده، نیم قاشق غذاخوری زنجبیل تازه کوبیده، نیم قاشق غذاخوری سیر کوبیده، یک دانه مرچ سبز ریزه شده، یک دانه تخم، 3 قاشق غذاخوری آرد نخود، نیم قاشق غذاخوری پودر تخم گشنیز، 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سرخ، 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سیاه و 1 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. به ظرفی که کباب تیار شده را میمانیم اول پلاستیک میگیریم تا در وقت پختن کباب به آسانی بتانیم از ظرف بگیریم. مقدار زیاد مواد تهیه شده را به این اندازه کوفته های خرد تیار میکنیم. اگر شما دستکش نمی پوشین دستانه با کم روغن چرب کنین تا مواد به دستان نچسبه. والا یک مقدار کم زیادتر از اندازه قبلی مواد میگیریم و به این شکل مثل برگ گل آماده میکنیم. به کراهی که روی حرارت است 4 قاشق غذاخوری روغن اضافه میکنیم و اول کبابی که به شکل برگ است صرف به 2 دقیقه در حرارت متوسط سرخ میکنیم. و کم روغن دیگه هم اضافه میکنیم و باقی کباب هم به این ترتیب به مدت 2 دقیقه روی حرارت متوسط سرخ میکنیم. کباب سرخ شده را به پتنوس داش میمانیم، رویش میپوشانیم و به داشتی که 20 دقیقه قبل به 200 درجه سانتیگراد و یا 392 فارنهایت روشن کرده بودیم و خوب داغ است. به مدت 15 الی 20 دقیقه میمانیم تا پخته شود. به خاطر چلو 3 لیتر آب روی حرارت میمانیم که جوش شود. 2 قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنیم و 4 پیاله یا 750 گرم برنج سله را که 3 ساعت قبل شستیم و ماندیم که تر شود به دیگ اضافه میکنیم. برنج به مدت 8 الی 10 دقیقه به حرارت زیاد جوش میدیم. نرمی برنج باید به همین اندازه باشه، از این بیشتر نرم نمیسازیمش. حرارت خاموش میکنیم. از آب برنج 1 ملعقه میگیریم. وقتی که ما چلو دم میتیم این آب دوباره به دیگ اضافه میکنیم تا چلو خوب دم بگیره و پایین دیگم نگیره. برنج صاف میکنیم و دوباره به دیگ اضافه میکنیم. و حالا آب برنج که گرفته بودیم دوباره به دیگ علاوه میکنیم. کمتر از 1 پیاله روغن روی حرارت میمونیم که خوب داغ شوه و به برنج اضافه میکنیم. نیم قاشق غذاخوری زیره که البته زیره ثابت است، اگر شما خوش دارین میتونید از زیره میده هم استفاده کنین. برای برنج میپاشیم. بال دیگر روی حرارت کم به مدت 15 الی 20 دقیقه میمانیم تا دم بگیره. دوستای نازنینم چلو خوشمزه آماده شده. شما دیدین که چقدر به راحتی و به وقت کم تیار میشه. شما میتونید چلو با هر سالنی که خوش داشته باشین نوش جان کنین. امیدوار هستم ویدیو امروزی من خوشتان آمده باشه و یک جهان تشکر از همه شما عزیزایی که تا این لحظه مرا همراهی کردین و بسیار زیاد تشکر از اظهار نظریات نیک و پر محبتتان. تا برنامه آینده با شما خداحافظی میکنم. وقت خوش داشته باشین.